درود بر شما، ارشیا هستم و از سایرس استودیوز. توی این ویدیو با هم میخوایم بررسی بکنیم توی پایان نامه دومی که داشتیم کار میکردیم چیکار کردیم. هنوز تمام نشده این پایان نامه ولی درگیرشیم و داریم انجامش میدیم. حالا یه داستانی پیش اومد این وسط، جالب بود و گفتم این یه ویدیو بکنم و براتون تعریف کنم. قضیه این بود که توی پایان نامه دوم برنامه‌مون این بود که کاری بکنیم سایت کوئستا همشون از سویچ مصنوعی بیاد. یعنی چی؟ یعنی در لحظه دیپسیک بیاد اینا رو جنریت بکنه. یعنی مثلا یه کوئست جدید بده، داستان جدید بده و اینا. یعنی اینکه مسیر بازی خیلی هوشمندتر بشه در واقع. کسی پشتش نباشه و کسی ننویسه. همون داستانی که تو ویدیو قبلی گفته بودم. منتها یه داستانی پیش اومد. ما اومدیم این سیستم رو درست کردیم. حالا الان صحنه‌اشو من بهتون نشون میدم که ببینید. همونطور که دارین میبینین من وقتی بازی اجرا میکنم اون بالا سایت کوئستا مشخص هستن. اتفاقی که میفته یه اسکریپت پایتون من خارج از این سیستم نوشتم و اون اسکریپت پایتون وصل به هوش مصنوعی دیپسیک. اون داره اطلاعات رو میگیره. یه سری فانکشن توی اسکریپت پایتون هم دارم که اون داره دیتا رو از دیپسیک میگیره میده به بازی. حالا تو بازی من یه اسکریپت نوشتم با سی پلاس پلاس که این دیتا رو فش میکنه از توی اسکریپت پایتون و وارد این بلوپرینت هم میکنه. بقیه رو با بلوپرینت نوشتم دیگه، لازم نبود همه رو با سی پلاس پلاس بنویسم. گفتم فقط این قسمتی که کدش نوشته نشده، وب سوکت و اینجور چیزا، اینا رو اومدم با سی پلاس پلاس نوشتم. حالا این که داره اطلاعاتو فش میکنه اون بالا همونطور که میبینید مثلا در لحظه من دارم میرم به این کاراکتر مثلا درخواست بدم که یه ماموریت فرعی بده. همونطور که میبینید داره لود میشه. بعد از اینکه لود شد میبینید که اون بالا بین 1 تا 3 تا ماموریت فرعی اضافه شده و یه داستانی هم یه دیالوگی هم اون طرف مقابل داره بهمون میگه. حالا من میام بیرون از این، میام سمت اینکه این کارا رو انجام بدم. همونطور که میبینید اون بالا داره اعداد داره سینک میشه. یعنی مثلا من قارچ برمیدارم، سنگ برمیدارم، اینا همه اون بالا دارن سینک میشن. یه دونه باشه، دو تا باشه، هر چی. کوئستا دونه دونه دارن انجام میشن. 4 تا کانسپت تعریف کردم که یکی برنه یعنی سوزوندن که روی آتیش باید بسوزونی، یه دونه از گت که میگیره، یه دونه هم هست گیو که میده و یه دونه هم هست گتر که یعنی جمع آوری کردن. یه جمع میکنه از روز زمین، مثلا 4 تا برداره اینو. حالا یه داستانی که هست، ما اینو که نوشتیم اینم الان اگه دقت بکنین، حالا من این بخشم بهتون نشون بدم، این زنجیره‌ایه. یعنی اگر من دومین کوئست رو انجام بدم بعد اولین کوئست، خب این مشکل میخوره. بعد اولین کوئست رو انجام بدم بعد کوئست بعدی بعد کوئست بعدی الی آخر. معماریش هم شبیه لینک لیست درست کردم روی سی پلاس پلاس اگه میدونین که هر کوئست داره کوئست قبلی و علامت میذاره، میگه این بعد از این مثلا اجرا بشه. حالا خیلی پیچیده و فنیش دارم میکنم. بیخیال شیم بیایم بیرون بریم ادامه. همونطور که میبینین اینجا من این کوئستا رو که اومدم اجرا کردم ما به یه مشکلی خوردیم. اونم این که این سیستم خیلی تکراریه. با این که همین اطلاعات را هوش مصنوعی میاد نمیشه یه چیز قوی نیست که بشه ازش دفاع کرد تو پایان نامه و اینا. برنامه ما این شد که شبیه همون دیترویتی که توی قسمت قبل گفتم، در لحظه مثلا فرض کن یه تصمیم میگیری دیگه، یه کوئستی انجام میدی. اون کوئست که انجام دادی برای کوئست بعدی بر اساس کوئست قبلی کوئست جدید ایجاد بشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا فرض کن بار اول میشه 4 تا قارچ جمع کنم، بعد از اون باید برم 4 تا قارچ بدم علی، بعد مثلا 2 تا جدید جمع بکنم، بعد 2 تا بسوزونم. بر اساس مثلا تعداد قارچایی که دارم، اتفاقایی که تا الان افتاده، روایتی که داره پیش میاد توی اون سایت کوئسته و بر اساس اینا یه کوئست جدید ایجاد بشه که این کوئستا هی پشت سرمن. این مثلا اولی که انجام میشه میره دومی انجام میشه سومی و الی آخر. این یه چیزی بود که به نظرمون جالب بود و برای پایان‌نامه قابل دفاع بود. حالا برنامه‌مون اینه که اینو ما انجام بدیم. اگه تا هفته بعد من اینو انجام دادم که ویدیوی همون رو ضبط می‌کنیم، ولی اگه انجام ندادم احتمالاً یه بررسی می‌کنیم که ببینیم این معماری که اومدم این سیستمو پیاده کردم برای پایان اول چی بوده و چجوری پیاده سازیش کردم. و اینم بگم که 100% تشکر از هوش مصنوعی‌ها که کار رو خیلی راحت کردن. برعکس اون چیزی که خیلی‌ها میگن که نه هوش مصنوعی‌ها اونقدر نمیتونن کمک بکنن، اینا واقعا هوش مصنوعی‌ها میتونن کمک بکنن. من که کارهای روزانه‌ای که دارم انجام میدم اکثرشون با همین هوش مصنوعی هست. مثلا چت جی پی تی استفاده میکنم، جمینای استفاده میکنم، کلاد استفاده میکنم، کوپایلت استفاده میکنم، دیپ سیک که دارم توی این پروژه استفاده میکنم. من کار روزانه من فقط با هوش مصنوعی است. یعنی همین ویدیویی که دارین میبینین یه بخش زیادی حتی از اسکریپتش رو دارم از هوش مصنوعی کمک میگیرم و این دیگه هوش مصنوعی خیلی کمک میکنه و خیلی کارهای شما رو جلو میندازه، خیلی راهنماییتون میکنه. حالا هر هوش مصنوعی برای یه کاری خوبه. شما فرض کن باید بفهمی که برای مثلا بازیسازی با آنریل انجین کدوم
به نیازهای شما پاسخ میده. چرا میگم نیازهای شما؟ فرض کنین اگر بخواید تو کار این باشین که یو آی بازی رو طراحی بکنین، خب یه هوش مصنوعی بهتر عمل میکنه. اگه دنبال این که مثلا فرض کنین بلوپرینت یا کدنویسی مثلا بازی رو انجام بدین، این یه دونه هوش مصنوعی دیگه بهتر عمل میکنه. تا اونجایی که حالا تجربه من بوده، جمنای برای کار کلی آنریل انجین برای من بهتر عمل کرده. کلاد برای کدنویسی خیلی خوبه، خیلی کمک میکنه، کاملا میاد کد بهتون میده. من فکر کنم از این کد سی پلاس هم من فکر کنم مثلا 30 خطشو ماکسیمم من نوشتم، 500 600 خطه. اینقدر همه چیو برای من کلاد اومد انجام داد. آره خلاصه این بود داستان این هفته ما. اشیا بودم از سایرس استودیو.